اگر با خشتی طلا قصر سازی، اگر با سنگ خارا شهر سازی، نیابی در جهان یک ذره فیضه، اگر مادر نباشد از تو راضی. اگر 100 روزه و ایمان داری، اگر چون سله شاهان داری، قبولش نیست حج اکبریت، اگر مادر نباشد از تو راضی. اگر تو در زمانت شاه باشی، و یا که همچو مثل ماه باشی، نیابی حرمت در بین مردم، اگر مادر نباشد از تو راضی. نکردم خدمت چندین به مادر، وگرنه دور بودم از بری او. تنم را لرزه گیرد در زمان رسد بر یادی من چشمی تری او. بیایم از سفرها نزد مادر، به من حرف نگوید از غمی خود. مدام از زندگی من بپرسد، ولی حرف نگوید از غمی خود. ندارم این بری عالی تر از او، بود درگاه مادر منبری من. سری سبزم همیشه در امان است، بود مادر دعاگوی سری من. یاد دارم الله می گفتی مرا، یک دم مادر نمی خفتی چرا.
مرا سیله کرده چشم و ابروی مرا. مادر فرشته بود فقط بال و پر نداشت. مادر فرشته بود فقط بال و پر نداشت. شاید که داشت بال و پرم ما خبر نداشت. یا داشت آگه زی پر و بالی خشله. میلی جدا شدن زی منو از پدر نداشت. در کودکی با مادری خود خواستم برم یک هدیه لک جیبی من آن لحظه زر نداشت. مادر فرشته بود پری خود کشاد و رفت. از بس علاج پیش قضا و قدر نداشت. فرشته بود دقیقاً فرشته بود. حتی بدوش بال و پره هم اگر نداشت. مادر فرشته بود دقیقاً فرشته بود. شبه که مادرم مهمانی من بود. هوای شهر بوی دهم کرد. از آن که قبله گاهم بیستری بود. دعا و سجده سوی دهم از آن که قبله گاهم بیستری بود. دعا و سجده سوی دهم با کنجی خانه‌ای به حولی من فرو میرفت بر خود خاموشانه. با کنجی خانه‌ای به حولی من فرو میرفت بر خود خاموشانه. نگاهش بر نگاهی من همه گفت چی گم کردم در این چاه آشانه. نگاهش بر نگاهی من همه گفت چی گم کردم در این چاه
پوشانم ایا مادر ایا مادر تو میدانی ایا مادر ایا مادر تو میدانی معلق ننویسم شعرهایم معلق میبرم خوابم ببالی ایا مادر تو میدانی معلق دست و پا کنم بجایم شبی که مادرم مهمانی من بود هوای شهر بوی دهم کرد از آن که قبله گاهم بیستری بود وای دعا و سجده سوی دهم کرد